نظرت راجع به نسل جدید رپ فارسی چیه؟ بچه داشتم همشون همون سن بودن دیگه. سکای نکن قلب ما بیای بیرون بیای رو ما. موجیای صدا سیما اومدن تو رپ. پیش رو تو پنتاس برج نشستم. آهنگ بازم کردانی که منو سرو شیشکس خوندیم داداش افتر دستگیریمون بود. روزاریا خوب بلدن، خوب اولم، پول برستن. بیشعور یارو شاخ شده واسه ما. در صورتی که همینجا بود شتکش می‌کردیم. همیشه مرغوبم مثل رپ تحتنده رپو میگردونم. امینه من خیلی دوست داشتم باش کار کنم، خیلی دوست داشتم برم امریکا. نتونستم برم اجرا کنم، رفتم تو باگ زدم تو گل. سلام، خوش اومدید به یوتیوب شو زوم. من جرشان و با تهیه کنندگی آرتور کلاب و اسپانسری سیستم های صوتی گراند زیرو قرار هر قسمت بریم سراغ مهمون های از قشرهای مختلف جامعه. فرقی نمیکنه مهمون ما کجای دنیا باشه، میریم به شهرش یا خونش یا پاتوقش و طی گپ و گفت و حرفایی که با هم میزنیم بخشی از زندگی خصوصی و لایف استایلش رو هم برای شما اینجا به نمایش میذاریم. بریم سراغ مهمون این قسمت. الان رسیدیم فرودگاه ما، داریم میریم دبی پیش رضا با آرتور. بچه‌ها سلام بچه‌ها، روز بخیر. بریم پیش رضا. سلام. خیلی مخلصم. جرشا جون خوبی؟ شکرم. داش آرتور گل خوبی؟ خسته نباشی. بچه‌ها من یه نکته رو بگم که شاید خیلی‌ها ندونن، ولی رضا اکثر کاراش بیتاشو خودش میزنه. خیلی از کارا. آره دیگه، این استخون بندیه رو خودم میزنم، بقیه‌اش رو میدم برعکس مثلا تنظیم بکنن یا مثلا صدا اضافه بکنن. ولی خب میدونی اینا تو مثلا دارم میگم، حالا یه سینتیسایزر تو اون صدایی که در اصل اینجا داری، خب این آره. صدای خامی که داری فقط یه بیسه، یعنی انقدر این تراشیده میشه و مثلا صداش همین، مثلا یه لید رو من بخوام اینجا وسط که تو مثلا عروسی ها میزنن اینجوری میزننش، خب ما اینجا 1000 تا بعد تو سینت که تو ضبط میکنی ریورب هم که میدی، اینا کاملا با هم فرق میکنن. اون حسه که منو به سمت کار میکشونه، نه صرفا این که بخوام یه کار بسازم. یه حسی دارم، یه حس خاصیه، حالا رنگشو میبینم، نمیتونم به وضوح بگم چه حسیه. خب وقتی موزیک کامل میشه واضح میشه. اون حسه رو که مثلا قبل اینکه بیت بسازم بیت رو میشنوم و ممکنه بهترش رو بسازم و خیلی عجیبه. اصلا خیلی وقتا شده من نمیتونم بگم تبحر یا چیز یا شانس، نمیدونم اسمش رو هر چی میخوای بسید، موقع تنظیم کردن یه جوری این لاینا رو هم چفت شده چون تصورش کردم. میدونی چی میگم؟ اصلا سالهاست دارم همینجوری ادامه میدم و آپدیت تر میشم. هرچی به علمم اضافه میکنم خیلی وقتا از یه جهتهای بیشتر تو کارم به تضادهای مختلف میخورم. میفهمی چی میگم؟ یعنی خیلی وقتا اون علمه دست و پا گیره، ولی در نهایت اون خروجی همونیه که باید بشه دیگه. آره علم مهمه. علمم انواع مختلف داره. یعنی تو روحی علم یه چیزی رو داری، خب میتونی مثلا توی یک آکورد یه نوت اضافه کار کنی که حالا مثلا یه موزیسین بشنوه در ترکیب مثلا با این آکورد یا این آکورد مثلا یه نوت نامانوس باشه، ولی مثلا توی صدایی که تو داری استفاده میکنی این نوت مثلا می که نامانوس داره صدا میده توی این آکورد برخلاف اون تئوریه که دارن میگن. یعنی
کارو بهتر میکنه بعضی وقتا. بستگی داره کجا چجوری از اون نوت نامانوس استفاده بشه. یعنی بعضی وقتا یه سری چیزا که اصلا جاش اونجا نیست، مثلا داره لامینور میره، مثلا تو یه دفعه با ره میگیری اینو، خب شاید توی چرخش آکورد این کار اشتباهی بشه مثلا به اصطلاح. من نمیگم موزیسین رو دست بگیرم، من اصلا اونجوری آکادمیک بیشتر معمولا رفیقام حمید پناهی بچهای دیگه که باشون موزیک کار میکنم میارم که باشون بریم سراغ کلکل آکادمیک. یعنی من خودم که اصلا تئوری یه چیزایی بلدم ولی خب بیشتر گوشی و حسیه، میفهمی. این سیر تکاملی داشته دیگه از قدیم تا حالا، از FL استودیو زمان نظام آباد تا الان. عوض شده یه چیزایی تو سرم، خبری نی رفیقای تو محل، یه سریشون جوری دهنم و گیدن که دلتنگم میشم قید تلفنو میزنم، جمع دیگه جور دیگه دلو میزنن، از این به اون گله تو رو میبرم، پله میکننت بری پایین در رو میبندن، انگارش اینا رو میکنه بیادم. گیاهخوار شدی چند ساله درسته؟ من هی میرفتم گیاهخوار میشدم برمیگشتم، ولی آره الان چند سال دیگه کاملا گیاهخوارم و اصلا نمیتونم به بوشم فکر کنم، اصلا اذیتم میکنه. فقط گیاه، همین مثلا اونجوری هم چی میگم وگن چیزم نیستم که اصلا اونجوری تخم و مرغ و اینا هم نمیخورم، فقط سبزیجات، فقط پنیر اینا شاید بخورم. اونم مثلا چی میگم شد بعضیا که میگن اونا که هیچ فرآورده‌ای نمیخورن، اینا که اینجوری ان، ولی خب من موجود زنده نمیخورم کلا. چی شد؟ آره چه اتفاقی افتاد که یهو گریم میگرفت، حالم بد میشد، درد حیوان رو حس میکردم وقتی میخوردمش. بعد اینکه تریپ کردم همینطوری شد. رفته بودم تریپ کرده بودم چند بار، بعد دیگه هی کمتر و کمتر شد، کلا دیگه رفتم رو گیاه. نظرت راجع به نسل جدید رپ فارسی چیه؟ آره دیگه، من الان بچه داشتم همشون همون سن بودن دیگه، مثل برادر کوچیک و بچه‌هامون میمونن. حالا سرمایه‌های واقعی همینا هستن. ببین آخه یه پروژه‌ای داشتیم، من تا اونجایی که حالا توی رسانه‌ها خبرش پخش شده بود که قرار بوده با نسل جدید همکاری‌های شکل بگیره بین شما، ولی این پروژه نیومد. کدوم نسل جدید؟ ما داریم کار نسل 4. نسل دنده 4. آره. و اون کار نیومد بیرون. دنده 4 ما هیچ کاری نبستیم که نیومده بیرون. اگه قبلا بوده یا طرف اومده تو لیست آلبومایی که بعضی از تالنت آخه پول میخواد دیگه، هزینه آهنگساز داره، تنظیم کننده داره، همین پول فیت منو بعد بدن. حالا ما به بعضی‌ها یه تخفیفایی دادیم، فردا روز هم یا ندادیم، باهاشون عادی کار کردیم، بیشعور یارو شاخ شده واسه ما. خب در صورتی که همینجا بود شتکش میکردیم. تو بیخود میکنی، من بهت حال میدم میای گو میخوری پشت سر من، تو میدونی گو خوردن پشت سر من چه نتیجه‌ای داره، بعد باز همین کارو میکنی. به عنوان یه نسل جدیدتر تو کارت زشته. یه کاری کن تو قلب ما جا پیدا کنی که ما همیشه قبل از این کارو کردیم، اصلا همین که میخونین و دارین سبک ما رو ادامه میدین تو قلب ما جا دارین. اصلا کاری نکن قلب ما بیای بیرون بیای رو ما، میدونی چی میگم؟ اینجوری نکن. همین کل داستان اینه. من زیاد بازی میکنم، بعضیاشون دلش دوست دارن اوبشون بالاست، میدونی من دوست ندارم باشون ور برم، چون من دارم زندگیمو میکنم، نه این کارا خوشم میاد، نه بچه بازم، نه این کارا دوست دارم. جدی میگم اگه نیگه داشت برو مطب، برو پیش یکی دیگه، به من ربطی نداره که تو بازی تو میخوای تو رپ اینجا سر اسطوره‌اش پیاده کنی. ما اسطوره این کاری. آره میفهمم. بعد از همین حرفای من اینا میم میسازم، میم بسازم، میمم تو دهنتون. اون پروژه که نیومد بحث بودجه و اینجور چیزایی بودش که بودجه یا پولشون نداشتن بدن داداش، یا شعرشون می بوده، یا خودشون بودن، یه چی این وسط بوده. شما دنبال چی میگردی آقای رضا؟ یه پروژه‌ای و من یادم چندین سال پیش، فکر کنم دور و بر 10 سال پیش بود که یه سری ویدیو روی فیسبوک و اینا گذاشته بودی، نیما بود، امیر خلوت بود، پایا بود، که یه ترکی که قرار بود فکر کنم جمع کنی که کلی آرتیست توش بودن و هیچ وقت نیومد. قطار بود اسمش. آره اون ترک چی شد که هیچ وقت نیومد؟ نمیدونم، یادم نیست واقعا.
یه اومدن بچه‌ها ضبط کردن تو استودیو، همه به استودیو، فکر کنم پروژه ناقصی ازش هم تو آرم باشه، ولی به نتیجه نرسید. خیلی این پروژه ها هست که من تتلو هم کلی کار کردیم نشد، با تویی هم همینجوری کار کردیم نشد، با سروش نشده دیگه. کاره معمولا بعضی کارا توی همون لحظه به خاطر دلایلی فریز میشه. خیلی هم زحمت کشیدیم پاشا، مثلا واقعا مثلا آره کلی خبر رو دیده بودم مثلا اومده ورس زده و فلان اینا، ولی بعضی وقتا یه اتفاقاتی میفته، یه نفر میبینی 5 نفر با هم یه مشکلی میخورن یا اصلا همشون میشن یا یه بازی در میانن، یه کار رو مخی میکنن، بعد بپیچونیشون دیگه. کلا بعد با اون پروژه خداحافظی کرد. ما میگم حواشی وجود داره داداش گل که بعضی وقتا دلتون میشکنه. نفر میگن من برای چی اون پروژه رو ادامه بدم؟ طرف این کاری رو سر من در آورده یا سر بچه‌ها در آورده. خب من اینجا دیگه شخصیت رو در نظر میگیرم. هر چقدر هم کار خفن شده باشه میگم یارو بیشور، خداحافظ. میدونی من با یه سری چیزا اگرم مشکل داشته باشم برای من خیلی ساده و آداپته است. میگم خب فقط مثلا یه جوری دهنمو سرویس نکنن که فردا نشه جبران کرد. میدونی اینا چیزای طبیعیه. مثلا من امروز میبینم مجریای صدا و سیما اومدن تو رپ و 4 تا مجری از خودشون داستاندارتر هم اومدن دارن راجع به رپ نظر میدن. شما نباید این کارو بکنید. حتما من باید بیام اینجا بیادبی بکنم یه حرفی رو بزنم که نباید بزنم، برید آهنگ به آلبوم برانداز رو گوش کنید. و من اصلا اونجا تکلیفم با شما مشخص کردم. شما یه سری آدمی هستین با تیپ و ظاهر، یعنی اگه بهتون بگم حتی کت شلواری به کت شلواری‌ها بی‌احترامی کردم. اگه بدم بهتون یه سری آدم با پیرن دگمه‌ای به آدمایی که به پیرن دگمه‌ای میپوشن هم بی‌احترامی کردم. چون شما از اونایی هستین که درست تیپ بلد نیستین بزنین، حتی این تیپ ظاهری. نظر کسی که صاحب نظره مهمه. تو بشین اصلا نه تو سربر تو ام تی وی با همون 300 اصلا اونجا راجع به ما نظر بده. هرچی بیشتر خودتو سوژه کنیم و بیشتر خوشحال میشیم. تو وقتی تخصص نداری از شعر نوشتن، از فلوی رپ و هیپ هاپ، گوه میخوری میای اونجا نظر میدی. بی خود میخوری راجع به رپ نظر میدی. نه تو هر کسی حرف میزنین اطلاعی ندارین. بذار یه نمونه دیگه شو بگم. من اینجا پلی بود بفرمایید شام، یه آقایی بود که مثل اینکه پاپیام خیلی قبولش دارن و اینا، سالهاست آقای نمیدونم تنظیم کننده بود دیگه، میگفت که رپ مثلا، حالا این یه مقوله دیگه است، میگفت رپ اصلا مال مثلا چرا ادای سیاه رو در میونه تو کشیدن کلمات، مثلا چرا اینجوریه و فلان اینا. اصلا که اصلا اینطوری نیست. من اصلا از خود امینم یه مصاحبه میارم که تو زبان اگه اینطوری باشه اصلا امینم سفیده چرا میخونه؟ این این چه حرفیه؟ خب درست نیست. پس این اونجا اومده تو اون مصاحبه اشاره میکنه که من کلمه اورنج یا همون پرتقال رو چجوری میکشم و قافیه‌اش میکنم. حالا ما میگیم قافیه، نه مثلا یه سری‌ها میگن تو ادبیات این هم وزنیه، هم ترازیه، هم خریه. خب هر چی ما بهش میگیم قافیه. بچگی هم میگفتیم قافیه، حالا تو خوشت نمیاد بود 2 تا برسی. خب بود که به همین برسی یا به همین که ما در آوردیم. حالا تو بیا درگیر ادبیات، همون بحث اون علم اضافیه. برو قافیه بازی‌های جنگ و بیزنس رو گوش بکن ببین اصلا اون موقع اینا فلورای مایی که من اون موقع با اون کوالیتی تازه نداشتیم استودیو خوب ضبط بکنیم. ما نداشتیم، نه که نبود، نداشتیم استودیو خوب ضبط بکنیم، بعد با اون کوالیتی کارو دادیم بیرون. بعد جنگ و بیزنس رو نمیدونم امثال ترک‌های مثل اون شنیده نشده خیلی، میدونی؟ و خب نمیاد به عنوان فکت ازش استفاده بشه. اما رضا پیش شد مثلا سال 80 و فلان 83 82 اینا اومده یه سری آهنگایی داده که اصلا الان فلوهاش هنوز نیومده رو دور، هنوز مد نشده اون موقع. میدونی چی میگم بهت؟ خب من این کارا رو قدیم کردم، تو نابغه ها کردم، اومدیم یه دوره طولانی کاور کردیم، دی 12 رو کاور کردیم، نمیدونم ایکس رو از همه چی الهام گرفتیم، یه دور تو بچگیمون اینا رو دور زدیم دیگه. الان دیگه من شخصیتم ساخته شده، ولی اون میدان رپ فارسی شاید هنوز از اون پوسته در نیومده که یه روزی شاید این الان من دارم میگم امینم من خیلی دوست داشتم باش کار کنم، خیلی دوست داشتم برم امریکا، الانم دوست دارم ولی نه دیگه مثلا اون انگیزه تو مرده دیگه. مثلا برام مهم نیست امریکا برم، مثلا الان امریکا هم کنسرت قراره بذاریم ولی برام مهم نیست اصلا صحبت هیچ وقت شدش بابت امینم بخوام فیت بدیم و اینا بدیم ندیم چیکار کنم الان؟ مثلا واقعا
برام اصلا مهم نیست. بچه‌ها من به خودم الان بیشتر از امینم احترام میذارم تو زندگی خودم، نمیگم تو رپ، مثلا اون جای خود. من از کشورم اومدم بیرون، 2 تا حرف سیاسی یا هر چیزی هم زدیم دهنمون رو یا خواستن سرویس کنن یا ممنوعیتایی اومده جلو، اتفاقاتی بوده. خب ولی خب امینم میاد اونجوری وای میسته پشت ترامپ حرف میزنه، پشت اون حرف میزنه، پشت این حرف میزنه، تو هر دوست داره دست هر کی میده، هر کاری میخواد میکنه، داره کف امریکا رپ میکنه. یه بار به خاطر ممنوعیت‌های ایران شده، میگم ایران، امریکایی شده که مثلا مثل ما از مرز فراری شه یا مجبور بشه بره تو غربت زندگی کنه یا استریم نتونه بکنه به خاطر اینکه فیلتره. بعد الان اینجوری قد وایساده میگه من میلیاردرم فلان، اوکی بهش میرسه چون استاده. خب ولی اینا رو هم بذاری کنارش میفهمی که من چرا انگیزه‌ام از دست دادم. میفهمم خب من از جهت‌های دنیا منو سرویس کرده، اینا دیگه تو اون ریل مسترویس هم دیگه، اینا یه خیلی $1 میلیون بریم بزنیم بعدی. خب من پولای خوبی تو این دوره اومده رفته، ولی اینجا زندگی تو دبی انقدر گرونه که اصلا من اینجا $50,000 قرارداد بستم، $20,000 به خودم رسیده. پول تیمو دادم، پول اینو دادم، پول اونو دادم، پول پورسانت به این دادیم به اون دادیم، مجموعاً $50,000 پول دستمزد من گفتم واسه کنسرت. من دیوونه کردن، 1000 نوع فرکانس به مغزم فرستادن که باعث شد گوشی رو دور کنم. من اونجا بعد کنسرتم تمرین کردم، نتونستم برم اجرا کنم، رفتم تو لایو زدم زیر گریه. خب دیگه همینه دیگه، وقتی نمیتونی تخلیه بکنی میمونه تو کار این زندگی آجی. ولی بعد چی؟ شوک‌گذار بود. خیلی چرا؟ ولی بعد شوک‌گذار بود. بزن بریم استودیو. بریم. جنگ و بیزنس که امروز صحبتشو میکردی و بکن. شما یه جادوگر بالا سرتون میخواین عین من که ریخت و پاشتون رو جمع کنه، ولی کنیف من که عین قبل. یادم نیست آجی، ولی خیلی اون شعر رو دوست دارم. جنگ آره من هم جنگ و بیزنس دوست دارم. من همیشه درگیر جنگ و بیزنس، من اون بالا ما خبری هست و نیستش. اگه فکر کردی رپ کرد هر روز داره شعرهای جدیدتر میاد، بعد دیگه من نمیتونم اون شعرها رو یادم بیارم. اصلا واسه اجراهامون ما یه سری ترک ها مثلا دیگه تمرین، مثلا نورافشان رو من دیگه خیلی تمرین کردم. ترس و احساس نمی‌کنم وقتی کشورم لنگ، اسال تو چنگ و اشغال پر از ننگ و زخم و اشغال. اون که پستش بالا تا سر برش داره ولی نسل جسقال محو وجدانش. سرنوشت کشورم تحت فشار سقوط و جبر و انکار و خشم اسلامه. می‌بینی که میکنه و میرسه تو قلب قشباله، توی تیک دش بهش داره نمیشه به عزم اشغاره. زداش عالی عالی. آره این اصله. یا خدا این شروع کنم به خوندن وسطش. یه چیز دیگه شد. شبی ما نیستن، نیست کسی شبی ما. بده چپ بده راست، بازیگر مثل قدیمان. من همیشه مرغوبم مثل رد تحتنده، رپا میگردونم هر گوی بخورن و میبینم این مردمک. موج من سخت و نرم و سرد و گرم. علی چقدر دوش گرفتم، با پیش رو تو پنتاس برج نشستم. زندگی لاتاری برده اسمم، بله بعد توی و گرگه درستم. اینجا قلم رومه منم آن بچه بالا شهرم و دل دانتان، ولی قلبم واسه اینا تاپ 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 دارم زندگی میکنم و زنده نیستم. هدفا رو نوشتم تو چک نویسم. خوشم میاده آدم های فکر پیشرفت و بعدم میاده به چاک نیستن. دوزاری ها خوب بلدن، خوب اولم پول برستن دنبال سودن ازد. پوچن ادم استاد خوب زدنن، لوزن همش تو بازی که زوزن قصد. پو همش هست علکی بازاری، صداقت هست به قشم گیر لاتاری. آثاری سطح بازی زن سازی قهرمانی، تو دست رازی به هر چنوی. شر بودن ورسه نمیخواد، رادیکال مالی فرچه نمیخواد. جنگیدم واسادم پشت رفیقام که پشتم در اومدن تو مشکل زیاد.
فلکس تو ترکا امسال بحثیم کلید با برندا میخوایم پولدار بشیم با رپ فارسی تو خیابون راه بریم با 10 تا ماشین رضا بگو بیا. من یه خاطره باحالی بچه‌ها میخوام تعریف کنم. برای اولین برخوردی که با چند سال پیش؟ فکر کنم 13-14 سالم بود اون موقع. بعد تازه یعنی الان چند سالته؟ الان دیگه 30 سالم. 30 سالته یعنی 17 سال 16 سال پیش. میدونم که اصلا رضا نباید یادش باشه این قضیه رو. یکی از بچه محله ما تو شمال اون رپ میخوند. اون بعد خودتون رو میشناخت از نزدیک و اومده بود یه روز پیش منم بالاخره میشناخت دیگه، بچه اونجا بودم رپ دوست داشتم. یه بار تماس گرفته بود تلفنی با من، پیش تو بود، گوشی رو داد به تو هم اصلا واسه یه دل منو خوش کنی اصلا یه بچه‌ای پشت تلفنه یه دهن خونده بودی. بعد من اینجوری بودم که گفتم پیش اصلا میخونه. بعد شروع کردم گفتم تموم شد، شروع کردم یه چیزی خودم نوشتم گوشش خوندم. بعد اون بنده خدا میگفتش که رضا بعد از اینکه یه تو گفت اونجوری بود که چی کار داره میگه، چی داره میگه، چشه؟ آره بعد خودم حالی دستم بعد از اون قضیه داشتم فکر می‌کردم من چیکار کردم، چرا مثلا پشت این که پیشوانه پشت تلفن رو سر خونده داشتم میخوندم. ببین میدونی تو اون دوران من خب خیلی بیشتر ارتباط میگرفتم به خاطر اینکه اونقدرم فیمس نبودم و اونقدرم داغون نشده بود مغزم از ارتباط گرفتم با آدما و خب میتونستم راحت‌تر این شکلی مهربون‌تر باشم و تو شانس آوردی. من بعضی از فنا با بنده خدا یارو اومده بود دنبال من تعریف میکرد به خدا 3-4 نفر شده تو ترکیه این ور اونور من دیدن گفتن آرزو قبلا ما تو رو دیدیم تو خیابون دنبالمون کردیم مثلا. ما 12-13 سالمون بوده همدیگه رو دیدیم، رفیق شدیم، بچه محل بودیم، این ور اون ور یه اکیپ بودیم دیگه، میدونی اون از همون دوران 12-13 سالگی اون تریپ رپ خوندن توتون بوده؟ آره اولین آهنگامون همون دوران شروع شده. بعد همه دورم جمع می‌شدیم، چه خونه رضاینا چه خونه ما. چجوری شد که اومدی تو رپ فارسی؟ یه جاهایی از ایران، حالا من تهران رو میگم کاری شهرهای دیگه و اینا نداره، خیلی ها جمع میشدن تو یک سری پاتوقا، مثلا شرق تهران و غرب تهران پاسای سفید و اسکان تو میرداماد ونک و بیران زمین حیات گلستان شرق غرب و اینجور جا منقل استقرار بچه‌هایی بود که دوست داشتن چون این وایبو داشتن کلا. فاز رقص بود آخه، همه تو فاز تکنو و رقص. آره مثلا انگار یه بستری شکل گرفته بود توی مناطق مختلف تهران که اینم حالا بعدهای بزرگتر و امروز بزرگتر شده. بعد دیگه رفت یه ذره جلوتر، استدیوها رو ما تونستیم یواش یواش برای خودمون آنلاک کنیم. میتینگ‌ها که داشت گسترش پیدا می‌کرد توی تهران و جاهای مختلف، وبسایت‌ها اومدن و تو استدیوها دوباره همون یعنی اون کلوپه. نه قبل از وبسایت ما سی دی میفروختیم سر چهارراه. من آره تو سروش خودمون میرفتیم گفتیم سی دی رپ فارسیه. خلاصه نمیگفتیم خودمون خوندیم، میگفتیم رپ فارسیه میفروختیم. ما با کاست اول ضبط می‌کردیم، همه چی با نوار کاست می‌رفتیم پشت همین میکروفونا. مثلا من یه بیت دارم واسش میونه که الان دیگه بزرگ شدم، فنام با من هر جا دیدنم سلام دادم، چون تو زیر زمین آهنگ رو نوار دادم، انگار بیت هست و من سوار کارم. از ادامه جریاناتی که در واقع نسل یک ساخت با اون میتینگ‌ها بود، میدونم کلی سخت بوده، کلی دستگیری داستانایی داشتید که واسهتون اول راه پیش اومد، ما هم دیدیم تجربهش کردیم قبل از سال 90. یعنی واسه ما هم همینجوری بود، ولی امروزه می‌بینین که چقدر ادامه پیدا کرده و همین الان جوونا دارن راحت تو میتینگ‌ها میخونن و فیلم میگیرن میذارن. چه سالی بود اصلا ما شروع کردیم؟ 78 من شروع نکردم. من 78 با یه میکروفون چت تازه اونجوری درازا با هم گرفتیم. من درازا تو شیشه شیون گذاشتم، 1000 تومان بود. بعد دورش دستمال کاغذی من دورش پنبه گذاشتم و دبه ترشی می اومد بالا که 78 و 9 و اینا درگیر اونا بودیم. یه دوره تو تهران پارس. بعد من رفتم این نوار کاستمو چند تا از روش ضبط کردم، هی دادم پشت رو میخوندیم، میگفتم برید اینا رو پخش کنید، بگید نمیدونم رضا تیری پاک اومده اون زمان و فاز اینا. بعد دیگه داداشون دوران هم گذشت دیگه. اولین ترک ما رقص اندام یک بود با هم دیگه. نه داداش من و تو داشتیم یه با آهنگ بگو سلام یک، نه همون رقص اندام بود اولیش. مثلا یه دونه آهنگ تو خونه امیر ضبط کردیم راجع به پلیس بود،
خیلی قدیمی اگه یادت اصلا بیاد. هیچ یادم نمیاد. حتی بکنم تک تک بچه‌ها اومده بودن یه ورسی روش زده بودن. سروش هم تو بود؟ هارد نمیدونم ولی من خودم با کار امیر یادم، تو هم یادم یه چیزایی. یه چیزایی یادم. ببین این مال دوران مثلا امیر تو جلفا زندگی. امیر می‌خواست رپ بخونه بیشتر. فاز رپ داشت دیگه، از برات پیش من یه وایرش خیلی آرندی گذشته. تر. من رفتم چند وقت پیش توی یوتیوب آهنگ نابغه ها رو پلی کنم. بعد دیدم 15 سال پیش آپلود شده. یعنی چی؟ بعد اون موقع تازه من قافیه اینا میزدم و مثلا واقعا تازه به یه اوجی تو اون دوران برای خودم رسیده بودم. بعد الان 15 سال پیش اون آهنگ آپلود شده. بعد من اونجا حسابی درگیر بودم، می‌خواستم خدافظی آهنگ باید برم اونو خونده بودم. آهنگ باید برم و تو 15 سال پیش 14 سال پیش من خوندم. اون موقع میخواستم خدافظی کنم، یه دور این لوپه دهن من سرویس کرده بود. ببین چقدر تو این مسیر این دایره هی بزرگتر شده، ما رفتیم جلو. بعد همون دوره که نوار و اینا رو ضبط کردیم و اینا، بعد رفتیم تو کرگدن اول. یعنی همه ماها بیشترمون تو کرگدن با هم آشنا شدیم. استودیو بزرگه بوده کوچیکه. آره ما بعد کوچیکه شروع کردیم به بزرگه رسیدیم. بعد دیگه کرگدن دیگه ما رفتیم اوج مهر و ما و اونجا خب من مقر شد مثلا بعد مهر و ما احسان کارآموزی اینا ما رو فروختن. یه روز زنگ زد گفت ماهی میخوام واسط بفرستم. به جا ماهی 4 تا مأمور تو آره منم زنگ می‌زدن اینا اون رپرها، حتی رپرها که معروف بودن زنگ می‌زدن گفتم پاشو بیا ببینیمت فلان. من انرژیشون رو حس می‌کردم معمول کنارشه. یعنی اصلا نمی‌رفتم. یه جوری فقط به خودمون اعتماد داشتیم، من رضا امیر سروش. می‌دونستیم دیگه این 4 نفری که حالا اونجا بودیم دیگه زنگ زد گفت می‌خوام برات ماهی بفرستم. گفت می‌خوام برات ماهی بفرستم. به جا ماهی آگاهی فرستاد، 4 نفر اومدن و ما رو بردن. بعد از اون البته اینا من بگم آهنگ بازم کردانی که من و سروش هیچکس خوندیم داداش دقیقاً افتر دستگیریمون بود. یعنی دستگیر که شدیم بعدش رفتیم این آهنگ رو خوندیم. که دوباره منشی قاضی به ما زنگ زد گفت بیاین اینجا. بعد سروش به من زنگ زد گفت به دو هم زنگ زدم. گفتم آره. با هم دیگه رفتیم اونجا به خدا. بعد یه دفعه ما خودمون دنبال محمد سیحونی میگشتیم چون از من راش گرفته بود، بعد غیبش زده بود. رفتیم تو دادگاه دیدیم یه صندلی 3 نفره تو دادگاه. بعد این یه نفر نشسته وسطش اینجوری هم سرش رو گرفته پایین، اصلا ما هم توجه نکردیم. سروش نشست این ورش، منم نشستم این ورش و من و سروش اینجوری داشتیم با هم حرف میزدیم. بعد لحظه‌ای که اومدیم پاشیم اینجوری نگاه کردیم به این طرف که وسط نشسته، دیدیم محمد سیحونی همونی که دنبالش بود، کارگردان راشه رو برداشته. بعد دیگه همونجا ازش سوال کردم چی شد، خفتش گرفتیم چی بود؟ گفت آره من هاردم گم شده به فلان. از این چرا پیچید از این ترک برو جلویی که من تو جهنم ساکت داشتم، من و سروش تو ماشین همره دیگه. این بوس شاسی همر زرد بود، تو همر فیلم براش داریم ولی خب نداد بهم. ترک راه نجات با سوگند فیت دادم که تو آلبوم دوران طلایی بود. اون آهنگ داداش کلیپ شده ولی هیچ وقت پخش نشد. منم کلیپشو ندیدم، راشاش دست امیر طاهریانه. اگه صدای منو میشنوه و اگه چیزا بعد متوجه بشه که راشای ما رو ادیت کنه برسونه. دمتون گرم که امشب با ما همراه بودین. دم شما گرم از ایران پا شدین اومدین اینجا. ان شاءالله داداش صلح و آرامش برگرده. 404 خبرهای خوبی اتفاق بیفته برامون. من تشکر میکنم از آرتور عزیز، حامی برنامه گرنزیرو و به هر حال داداش شما جزء بچه‌هایی بودی که من دیدمت یه ارتباط متفاوت از بچه‌های دیگه‌ای که دارن بیزنس میکنن تو کار. میدونی شغلت به ما ربط داره. آره اسپیکر یه جورایی نباشی ما رو کی بشنوه؟ عشق منی. برو بریم. خیلی خوب. عشقین عشق. آقا فیلم بردار دمت گرم داداش. شما رو کسی زحماتتون پشت نمیاد. برو بریم عشق من. خب این قسمت هم به پایان رسید و یه خبر خوب براتون دارم، اونم اینه که
گراند زیرو اسپانسر این برنامه قرار شده که 3 تا بلندگوی گرد تیتانیوم به قید قرعه کشی به شما هدیه بده. تنها کاری که باید بکنین اینه که زیر تیزر مربوط به همین قسمت روی صفحه اینستاگرام آرتور کلاب که آدرسش رو اینجا میذارم 2 تا از دوستاتون رو توی کامنت منشن کنید و حتما فراموش نکنید که صفحه یوتیوب آرتور کلاب که اینجا میذارم رو دنبال کنید که هر هفته قسمت‌های جدید زوم از اونجا میاد. تا قسمت بعد خداحافظ. خداحافظ.